من یه مهاجر ایرانی ساکن ونکوور کانادا هستم که حدود 6 ساله اینجا زندگی میکنم. در روزهای اولیه بعد از ورودم به اینجا، مهاجرت برام مثل یک مسافرت معمولی بود که آدم از یک شهر به شهر دیگه میره. ولی مدتی که گذشت با مشکلاتی که مهاجرین با اومدن به اینجا باهاش مواجه میشن آشنا شدم و متوجه شدم که با اینکه بعضی از این مشکلات ممکنه در یک مدت کوتاه حل بشه، مثل پیدا کردن کار و تثبیت اقتصادی، ولی مشکلاتی هم وجود دارن مثل تطبیق فرهنگی با محیط جدید که ممکنه سالها و حتی 2-3 نسل طول بکشه تا حل بشه. و بعد برام این سوال مطرح شد که چرا مردم با وجود این مشکلات هنوز دست به مهاجرت میزنن در چنین حجم و تعداد بالایی و راهی محیط‌های جدیدی میشن که باهاش هیچ آشنایی ندارن. اصلا ریشه های مهاجرت چی هستن؟ علت مهاجرت چیه؟ پیامدها و تأثیراتش در کشورهای مبدأ و مقصد چی هستن؟ کی اونو کنترل میکنه؟ کی ازش سود میبره؟ تمام اینا سوالایی بود که من کنجکاو برای پیدا کردن جوابهاش بودم و من رو به سمت تاریخ مهاجرت راهنمایی کردن. متوجه شدم که مهاجرت پدیده‌ایه که همیشه در طول تاریخ بوده. در حدود 100 تا 70 هزار سال پیش بشر اولیه یا به طور خاص انسان‌های هوموسپین از آفریقا به آسیا و اروپا مهاجرت کردند. در اون زمان دلیل اصلی برای حرکت بشر از یک نقطه به نقطه دیگه جستجوی غذا بود. حتی بعد از پیدایش تمدن هم جستجوی غذا و پیدا کردن سرزمین‌های حاصلخیزتر عامل اصلی برای مهاجرت بودند. اما انقلاب صنعتی در قرون 18 و 19 تغییرات اساسی در شیوه زندگی انسان‌ها به وجود آورد. در این زمان پول عامل اصلی برای به دست آوردن غذا شد و در نتیجه انسان‌ها در جستجوی پول و یا به عبارتی کار دست به مهاجرت زدند. و این مهاجرت برای جستجوی کار همراه شد با پدیده‌ای به نام گلوبالیزیشن در قرن 20 که روند حرکت سرمایه رو به سمت کشورهای صنعتی متمرکز کرد. و در نتیجه مهاجرت کاری به بزرگترین نوع از انواع مهاجرت تبدیل شد. و این برخلاف تصوریه که عموم از یک مهاجر دارن. معمولاً مهاجر در اذهان عمومی یک جنگ زده یا زلزله زده یا یک پناهنده سیاسیه، در حالی که این دسته از مهاجرین یا refugee migrants با اینکه تعدادشون کم نیست ولی هنوز در مقایسه با مهاجران اقتصادی درصد کوچکتری رو تشکیل میدن. در حقیقت عامل اقتصاد قوی ترین عامل برای مهاجرت بشر هستش. در هر حال تأثیراتی که این نوع مهاجرت بر جوامع مبدأ و مقصد میذاره بسیار متفاوته با مهاجرت در قرون گذشته. در گذشته مهاجرت در طی 2 یا 3 نسل و به نرمی و به کندی صورت میگرفت و مهاجران و همینطور بومیان کشور مقصد هر دو فرصت کافی برای تطبیق با شرایط جدید رو پیدا می‌کردند. اما در حال حاضر مهاجرت با آنچنان سرعت و وسعتی از لحاظ تعداد جمعیت صورت می‌گیره که در کشورهای مبدأ و مقصد مشکلات زیادی به وجود میاره. کشورهای مبدأ هر سال تعداد زیادی از نیروهای متخصص خود را از دست میدن که تأثیرات منفی تو اقتصاد این کشورها داره. مثلا طبق آمار سازمان جهانی پول یا IMF هر ساله 150,000 ایرانی دارای تحصیلات دانشگاهی ایران را ترک میکنند. همینطور 80% از دانش آموزانی که مقامی در المپیادهای علمی به دست آوردن ایران را ترک میکنند و در دانشگاه‌های کشورهای صنعتی ادامه تحصیل میدن. در کشورهای مقصد هم مهاجرین با عوارضی مثل شوک فرهنگی مواجه میشن که گاه تا چندین نسل هم ادامه پیدا میکنه. از عوارض دیگه مهاجرت به وجود اومدن مناطق و محله‌های مجزا برای یک نژاد یا فرهنگ خاصی که باعث رشد نژاد پرستی میشه. در بسیاری از شهرهای کشورهای صنعتی مهاجرپذیر محله‌ها و مناطقی متعلق به یک ملیت یا نژاد خاص به وجود اومدن. چینی‌ها، هندی‌ها و سفیدا هر کدوم ترجیح میدن در مناطقی که همرنگ و هم نژاد خودشون بیشتر هست زندگی کنن و مفاهیمی مثل ملتینگ پات در آمریکا یا مالتیکالچرالیسم در کانادا عملاً مفاهیمی ناکارآمد هستند که توسط هیئت حاکمه این کشورها برای کاهش رشد نژاد پرستی و تنش‌های قومی مطرح شدن و عملاً چاره اصلی درد نیستند.
از تأثیرات دیگه مهاجرت کاهش سطح دستمزد طبقه حقوق بگیر و متوسط به پایین جامعه مقصد هستش. در اثر مهاجرت رقابت برای دستیابی به یک فرصت شغلی روز به روز بیشتر میشه و به دلیل اشباع بازار از نیروهای متخصص افراد شاغل روز به روز امکان درخواست افزایش حقوق از کارفرما را از دست میدن. در این بین مهاجرین با مشکلاتی به مراتب عمیق‌تر از میزبانان مواجه میشن. درصد قابل توجهی از اونا قادر به پیدا کردن کار در زمینه تخصصی خود نیستن و چیزی نمیگذره که با مشکلات مالی مواجه میشن و رضایت میدن به کارهایی که اصطلاحاً سروایول جاب نامیده میشن، مثل رانندگی تاکسی، حمل پیتزا یا کارهای نظافتی و کشیری. تعداد بسیاری تا ابد در این کارها باقی میمونن و امکان بیرون اومدن از اونها رو پیدا نمیکنن. مهاجرین کارهایی رو انجام میدن که میزبانان یا بومیان کشور مقصد دست به انجام اونها نمیزنن. کارهایی با درآمد پایین، ناپایدار، با ساعات کاری غیر معمول، نیمه وقت، فاقد بیمه‌های درمانی یا توسط مهاجرین انجام میشه و یا توسط زنها، جوونا و یا اقلیت‌های نژادی کشور مقصد. یه درصد بالایی از مهاجرین هم برای پیدا کردن کار نیاز به تغییر زمینه کاری خود دارن و تازه اگر هم خوش شانس باشن و کاری در زمینه تخصصی خود پیدا کنن، اون کارا معمولاً بسیار پایین‌تر از سطح مهارت‌های اوناست و امکان پیشرفتشون در اون کارا نسبت به همکاران بومیشون بسیار پایینه. تنها درصد کوچکی از مهاجرین هستن که کارهایی در زمینه فعالیت خود با فرصت پیشرفت مناسب در درون اون سازمان یا شرکت پیدا میکنن. توجه دستگاه ارتباط جمعی کشورهای مهاجرپذیر هم عمدتاً روی این گروه هستش تا ثابت کنن که این کشورها سرزمین فرصت‌ها هستن و با سخت کار کردن راه موفقیت برای همه بازه. به نوعی دیگه اونایی که در این سیستم موفق نمیشن باید مشکل رو در درون خودشون جستجو کنن. اما حتی بر اساس سازمان آمار کانادا یا استاتکن 10 تا 15 سال طول میکشه تا یک مهاجر به سطح درآمدی معادل سطح درآمد یک کانادایی در همون زمینه شغلی برسه.